با درود بر شما ایرانیان، با درود بر شما هموطنان، شما ایرانیان. من فتنه خانوم یا فتنه خاتون ملقب به گلبدن از شاهزادگان قاجاری اینجا هستم که حضور خودم را به شما اعلام دارم. در این لحظات بحرانی و در این وقفه از زمان که ایران احتیاج به شاه دارد، احتیاج به قدرتمند دارد، من اینجا هستم که حضور خودم را اعلام دارم و بگویم که من اینجا هستم که قدرت را در دست بگیرم. پدر من همانطور که خودتان از تاریخ مطلع هستید سرسره باز خوبی بود. در پایین سرسره می ایستاد و من نتیجه یکی از آن سرسره بازی ها هستم و الان اینجا هستم که به شما اعلام دارم به خاطر وجود شاهی از سلسله سلجوقی که دیروز خودش را اعلام و حضور داد و به علت وجود شاهزاده دیگری از همین قاجاری خودمون که چند وقتی پیش آمد اما متاسفانه توسط بنیاد هویت قاجاری مشغول وجود خطا شد، تصمیم گرفتم که من قدم به عرصه قدرت بگذارم و خودم را نشان بدهم. و همونطور که مطلع هستید دانشمندانی مانند سعدی و حافظ درباره من شعر گفتند و از من صحبت کردند. شاعرای ایرانی از من صحبت کردند و من در اینجا هستم که به شما بگویم که در فراز قدرت من شما را به آبادانی، آرامی، آسایش همانند پدرانم راهنما خواهم کرد. من در همین جا در حضور شما، من فتنه خاتون ملقب به گلبدن قسم میخورم که وقتی که قدرت را در دست بگیرم و به پادشاهی درآیم همچنان راه سلسله قاجار را که پدرانم در دست داشتن مانند فتحعلی شاه و بقیه ادامه خواهم داد تا دیداری در کاخهای شاهنشاهی. شما را به خداوند می سپارم. به زودی زود در ایران شما را خواهم دید. من فتنه خاتون ملقب به گلبدن پادشاهی را قبول می کنم. به نام نامی مردم قهرمان ایران زمین، من شاه عباس سلجوقی، شاه شاهان، امپراتور ایران زمین، آخرین بازمانده از سلسله سلجوقیان در ایران، از ترک تباران و از ترک زبانان ایران زمین می باشم. ای مردم، به گفته های دانشمندان بزرگ همچون حافظ، سعدی، مولانا، عطار نیشابوری، حکیم عمر خیام نیشابوری، شهریار بزرگ، این دانشمند ترک زبان و ترک تبار، نظامی گنجوی، خانوم پروین اتسامی، ارسطو، افلاطون، سقراط گوش کنید و این زندگی کوتاه را به باد ندهید. ای مردم، هیچ چیز نیست نه حلالی و نه حرامی است. اینها همه دروغ‌های مذهبی بوده و گفتند و هستند. به گفته شاعران بزرگ ایران زمین، می نوش که عمر جاودانی این است، خوش باش دمی که زندگانی این است. در باده خوری تو با خردمندان خور، یا با صنمی لاله رخی خندان خور. بسیار مخور، رد مکن، باش مساز، اندک خور و گهگاه خور و پنهان خور. دریاب که از روح جدا خواهی رفت، در پرده اسرار فنا خواهی رفت. می نوش ندانی از کجا آمده ای، خوش باش که ندانی به کجا خواهی رفت. اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را، به خال هندوش بخشم سمرقند و بخارا را.